استفاده از تکنیک‌های زینتی میتونه ملودیاتون رو 100 برابر جذاب‌تر کنه. تو این ویدیو میخوام بهترین تکنیک‌ها رو بهت یاد بدم. آخر ویدیو یه نکته خیلی خفن برای اینکه چه زمانی از تکنیک‌های زینتی استفاده کنی رو بهت میگم. دوست عزیز، این لینکی که روی صفحه ظاهر شده لینک ویدیوی مربوط به گرفتن آکوردهای بارداره. حتما اون ویدیو رو کامل ببین. بریم برای آموزش. دوست من، تکنیک‌های زینتی خیلی زیاد نیستن. ما تقریبا 4 تا 5 تا تکنیک زینتی داریم که میتونیم روی گیتار نایلون ازشون استفاده کنیم. یک سری از این تکنیک‌ها رو میتونیم حتی روی گیتارهای آکوستیک و الکتریک هم استفاده کنیم. ولی بعضی از تکنیک‌ها هم هستن که بیشتر در گیتار الکتریک استفاده میشن، مثل تکنیک بند که خیلی تکنیک جذابی هستش. بریم دونه دونه تکنیک‌ها رو بهتون آموزش بدم. تکنیک اول تکنیک اسلاید که شکل انحصاریش هم میتونی اینجا مشاهده کنی که روی پارت نوت چطوری قرار میگیره. دوستان، اسلاید ما معمولا از یک فرد به فرد دیگه چه به حالت حرکت رو به جلو چه به حالت حرکت رو به عقب انجام میدیم به این شکل. ببینید من الان 2 تا نوت رو اجرا کردم. یعنی چی؟ یعنی من از نوت می اومدم به فا دیز، ولی من فقط یک بار به سیم ضربه زدم. استفاده از تکنیک‌های زینتی به این دلیل هستش که ما دیگه به جایی که بیایم مثلا 2 بار با پیک به سیم ضربه بزنیم، یک بار با پیک ضربه میزنیم به سیم، ولی نوت بعدی رو با استفاده از اسلاید اجرا می‌کنیم. ببینید. خب ملودی من اینه. من دیگه به جایی که 2 بار پیک بزنم، با یک بار پیک زدن همون نوت رو به نوت بعدی وصل می‌کنم. یا به سمت عقب، مثلا من از نوت لا می‌خوام بیام به سول. دقت کردید؟ من فقط یک بار با پیک به سیم ضربه زدم. خیلی راحت این میشه تکنیک اسلاید. حالا ما تکنیک اسلاید رو میتونیم روی هر کدوم از این سیم ها انجام بدیم. مثلا سیم 6، سیم 5، سیم 4. شما باید بتونید با هر کدوم از انگشتای دستتون به راحتی تکنیک اسلاید رو انجام بدید. با انگشت 1، انگشت 2، انگشت 3 و انگشت 4. یه نکته طلایی دوست من، اگر میخوای اسلاید رو با انگشت 4 خیلی راحت انجام بدی، حتما انگشت رو به این شکل گرد قرار بده روی فرت. چون اگر انگشت رو به این شکل قرار بدید، ممکنه که اسلایدتون درست انجام نشه، یه وقت انگشتتون لیز بخوره و سر بخوره بیفته پایین. پس حتما موقع اسلاید کردن با انگشت 4 انگشت رو به این شکل قرار بدید. تکنیک دوم، تکنیک همر آن که خیلی تکنیک جذابی هستش، برای سبک فلامنکو خیلی استفاده میشه. تکنیک همر آن هم به همین شکل تکنیک اسلاید هستش. به چه شکلی؟ مثلا ما میخوایم از نوت می به نوت فا بریم. ما می رو به صدا در میاریم صداشو و نوت فا رو با کوبیدن انگشت روی فرد به صدا در میاریم. ببینید. یک بار دیگه. من مجددا میبینید که یک بار فقط به سیم ضربه میزنم، نوت بعدی رو با کوبیدن انگشت اجرا میکنم. با انگشت 3 مثلا به فا دیز میرم. انگشت 4. باید بتونید همران هم مثل اسلاید با تمامی انگشتا به راحتی انجام بدید. مثلا از انگشت 1 به 2، انگشت 1 به 3، از انگشت 1 به 4، یا از انگشت 2 به 3، یا 2 به 4، یا 3 به 4. با هر کدوم از انگشتا باید بتونید به راحتی توی هر جای از دسته گیتار روی هر کدوم از سیم ها تکنیک رو انجام بدید. به همین شکلی که مشاهده کردید. تکنیک سوم، تکنیک پول آف. تکنیک پول آف برعکس تکنیک همران هستش. ما موقعی که همران رو داشتیم اجرا می‌کردیم از نوت می مثلا میرفتیم به نوت فا. توی تکنیک پول آف برعکس هستش. ما از انگشت مثلا دوم باید بریم به انگشت اول. ببینید. دقت کردید؟ من مجددا یک بار پیک زدم، انگشت رو به پایین یک مقداری رو به عقب می‌کشید. ببینید. دقت کردید؟ و نوت بعدی رو فقط با کوبیدن انگشت صداشو در آوردم. با انگشت 3، انگشت 4، با هر کدوم از انگشتاتون هم باید بتونید راحت اینو انجام بدید. معمولا خب با انگشتایی که انجام نمیشه، از انگشت 2، 3، 4 به بعد این تکنیک رو انجام بدید. ببینید با انگشت 2 به 1، 3 به 1، 4 به 1، 3 به 2 و 4 به 2 و 4 به 3. خیلی راحت هستش این تکنیک، دقیقاً برعکس تکنیک همرانه. ما توی همران گفتیم مثلا با کوبیدن انجام میدیم، این هم همونه، فقط ما سیم رو یکم میکنیم. ببینید. دوست عزیز، اگر تا اینجا از دیدن ویدیو لذت بردی، لطفاً کانال منو سابسکرایب کن، زنگوله کانالم فعال کن.
بریم برای تکنیک چهارمی، تکنیک بند. این تکنیک بند بیشتر برای گیتار الکتریک استفاده میشه، ولی روی گیتار نایلون هم ما میتونیم این کار رو انجام بدیم. تکنیک بند رو دوستان توجه داشته باشید که ما بیشتر از فرت چهارم به بعد این تکنیک رو میتونیم انجام بدیم، چون فرت های اولی مثل فرت 1 2 3 یه مقداری سیم ها سفت‌تر هستن، فاصله سیم کمتره، پس اجرای تکنیک هم سخت‌تر میشه. خب تکنیک بند به چه صورتی انجام میشه؟ دقیقاً مثلا ما اینجا روی سیم سوم نوت دو هستم، میخوام برم به نوت دو دیز دیگه، به جایی که مثلا اینجوری نوت رو به صدا در بیارم، با بند به نوت بعدی میرم. نگاه کنید، دو رو میزنم و ببینید سیمو به بالا میکشم. میبینید که نوت خودکار یه شیفت میکنیم به نیم پرده جلوتر، یعنی از دو میرم به دو دیز. میتونم رو به بالا انگشتم رو ببرم و یا رو به پایین. موقعی هم که دارم این کارو میکنم انگشت شستم رو یه مقداری محکمتر میگیرم پشت دسته ساز که بتونم به راحتی با انگشتای 1 یا 2 یا 3 4 هم بتونم این تکنیک رو به راحتی پیاده سازی کنم. با انگشت دوم میرم، با انگشت سوم و انگشت چهارم. با انگشت چهارم یک مقداری سخت‌تر هستش، بهتون پیشنهاد میکنم بیشتر با انگشت 1 2 3 این تکنیک رو انجام بدید. حالا رو فرتای جلوتر، مثلا فرت دهم، سیمای بیس، سیم 5 و حالا سیم مثلا 1. باید بتونید به راحتی با هر کدوم از انگشتاتون هم این تکنیک رو انجام بدید. یه نکته خیلی مهم راجع به تکنیک بند دوستان، ما وقتی که روی سیم 6 و یا روی سیم 1 میخوایم این تکنیک رو انجام بدیم، روی سیم 6 ما باید حتما رو به پایین فقط انگشتمون رو بکشیم. یه وقت نیاد انگشتتون رو به بالا بکشید، سیمتون یهو در میره و پاره میشه. و روی سیم 1 هم به همین شکل ما فقط رو به بالا سر میدیم سیم رو به پایین نمیتونیم سیم رو سر بدیم، ممکن سیمتون پاره بشه. اینو حتما بهش توجه کنید. خب دوست عزیز، میخوام توی کامنت ها برام بنویسی که کدوم یکی از این 4 تا تکنیکی که بهت یاد دادم از همه جذاب‌تره. بریم برای اجرای تکنیک ها. تکنیک اول اسلاید، همونجوری که گفتیم انگشت رو میذاریم به سمت جلو یا به سمت عقب. تکنیک دوم، تکنیک همر آن. با انگشت 2 به 3 2 به 4 3 به 4 روی سیم 1 سیم 2. تکنیک سوم، تکنیک پول آف. خیلی وقتا ما تکنیک همبران و پول آف رو با هم اجرا میکنیم، مثلا روی 3 تا نوت، مثلا می فا می. ببینید من با یه بار ضربه زدم 3 تا نوت رو زدم، دوباره مثلا با فا دیز، با سول، خیلی راحت. بعد تکنیک چهارم، تکنیک بند. گفتیم که ما شستمون رو یک مقداری صفر میگیریم پشت دسته، جوری هم بگیریم، حالا شست مشکلی نداره. خب میریم تکنیک بند رو اجرا کنیم. به همین راحتی ببینید انگشت رو به بالا یا رو به پایین سر میدم. برای سیم 1 و 6 هم گفتیم که فقط سیم 1 رو به بالا، سیم 6 رو به پایین. نکته مهمی که بهتون گفتم که چه زمانی باید از تکنیک‌های زینتی استفاده کنیم اینجا میگم بهتون. ببینید بچه‌ها، شما نباید خیلی هم از تکنیک‌های زینتی استفاده بکنید. خب شما باید خیلی محدود و در جاهای خاص استفاده کنید. به عنوان مثال، مثلا من یه ملودی دارم، مثلا ملودی معروف آمور میو که همه شنیدید. من اینجا میتونم از پول آف استفاده کنم. دیدی؟ پس جاهای خیلی خاص از این تکنیک‌ها استفاده کنید. بیش از حد استفاده نکنید، کم هم استفاده نکنید. سعی کنید به اندازه از تکنیک‌های زینتی استفاده کنید توی نوازندگیتون. خب رفیق، این ویدیو هم تموم شد. امیدوارم از نکاتی که تو این ویدیو هم گفتم استفاده لازم رو ببری. از این تکنیک‌ها خیلی میتونید استفاده کنید. میتونید ملودیایی که حتی خودتون میسازین رو جذاب‌تر کنید. و اینکه رفیق من دارم این مطالب رو به صورت رایگان در اختیار شما قرار میدم. شما برای اینکه باعث دلگرمی من هم بشه، لطفاً ویدیوهای کانال من رو با دوستان خودتون به اشتراک بذارید تا اونا هم بتونن این ویدیو رو ببینن و از این آموزش‌های رایگان استفاده بکنن.